سلام، ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. خیلی وقتا از مراجعینم میشنوم که میگن وقتی مشکلات زناشوییمون رو با مشاورمون در میون گذاشتیم به ما پیشنهاد داده که مدتی از هم دور باشیم، فاصله بگیریم از همدیگه. شما به من میگید برای 1 ماه یا 3 ماه یا بیشتری که از همدیگه دور هستیم و داریم مشاوره میگیریم. من اینو اصلا نمیفهمم. یعنی برای من شبیه اینه که شما بگین که من نفسگیری رو خوب نمیتونم انجام بدم و مربی شنا به من گفته که تو برو تو اتاقت برای مثلا 3 هفته، 8 هفته یا 3 ماه اونجا نفسگیری رو تمرین بکن یا کرال یاد بگیر. یا اینکه مثلا بگید که من برای 6 ماه دارم کتاب میخونم که رانندگی یاد بگیرم. اگه 6 سال هم ما مطالعه بکنیم قرار نیست رانندگی رو یاد بگیریم. نیاز هستش که توی شرایط باشیم، پشت فرمون بشینیم. پس ما داریم از یک رابطه زناشویی، یعنی از یه ریلیشنشیپ، از یه رابطه‌ای صحبت می‌کنیم که 2 نفر توی اون هستن، یه خانم، یه آقا. وقتی ما جدا از همدیگه باشیم چجوری میتونیم مشکلاتمون رو حل بکنیم؟ هر کدوم از ما، یعنی یه دختر و یه پسری که با هم آشنا میشیم، ارزش‌هایی داریم، باورهایی داریم، افکاری داریم، تجربیاتی داریم، تجربیات آسیبزایی داریم، جهانبینی داریم و با اینها میایم کنار همدیگه و یه مایی رو تشکیل میدیم، یه خانواده‌ای رو تشکیل میدیم. پس خیلی طبیعی هستش که دچار یه اختلاف نظرهایی میشیم، یه جاهایی سر یه موضوعایی نمیتونیم همدیگه رو درک بکنیم و احتمالاً دچار بحث و گفتگو و شاید دلخوری و ناراحتی و اینها بشیم. و این وسط مشکلات شدیدتری پیش میاد که نیاز هستش که با کمک یه متخصص اینا رو حلشون بکنیم. پس اگه نیاز شد و سراغ متخصص رفتیم، یکی از بهترین کارهایی هستش که اتفاقاً کنار هم باشیم تا ببینیم اون تعارضاتی که پیش میاد چیا هست، ما تو چه موضوعایی با هم به مشکل برمیخوریم، با توجه به مسائلی که گفتم خدمتتون، مثل ارزش‌ها، باورها یا تجربیاتی که داریم. پس مثلا تصور کنید یه آقایی که توی زندگی زناشوییش اصلا کنترل خشم نداره و توی زندگی زیاد دچار عصبانیت میشه، خیلی سریع پرخاشگری میکنه، توهین میکنه. چطوری این آدم ما بهش پیشنهاد بکنیم که دور باش از همسرت و برو کنترل خشم یاد بگیر؟ باید توی موقعیت باشه و با کمک متخصصش متوجه علت این پرخاشگری بشه که چه جمله‌ای، چه رفتاری، چه بادی لنگویجی از همسرش به ایشون داره به اصطلاح تریگر میزنه و ایشون نمیتونه عصبانیتش رو کنترل بکنه، دچار این حجم از عصبانیت و پرخاشگری میشه. پس ما نیاز داریم که کنار همدیگه مشاوره بگیریم. یا فکر کنید مثلا مشکلات دیگه، وقتی ما مثلا در مورد مسائل تربیت فرزند با هم مشکل داریم، میتونیم از هم دور باشیم و اونا رو حل کنیم. یا خانمی که به پدر مادرش خیلی وابسته است، حالا هر کاری میخواد انجام بده باید گوشی به دست باشه، با مامانش یه مشورت بکنه. این میتونه با جدا بودن از همسرش این وابستگی رو حل بکنه. یا وقتی که ما انواع اعتیادها رو داریم، مثلا اعتیاد به کار داریم یا اعتیاد به گوشی موبایل داریم، آیا وقتی از همدیگه دور هستیم میتونیم این مشکل رو حل بکنیم؟ به نظر من اگرم از این دور بودن از همدیگه برای چند هفته یا چند ماه نتیجه‌ای بگیریم، یک نتیجه سطحی و زودگذره. چون که ما داریم روی لایه سطحی مغز کار میکنیم، یعنی یه قسمتی از مغز که از هیجانات، از اموشنای ما داره صحبت میکنه و روی اونا کار میکنه. پس بعد از چند هفته دلمون تنگ میشه، فضای خونه یادمون میاد، بالاخره ما لحظه های خوبی رو با همسرمون داشتیم، خندیدیم، شاد بودیم، تجربه های قشنگی رو کنار هم دیگه داشتیم، دلمون برای بوی غذای خانوممون یا یه خاطرات و شوخ و شنگیایی که کنار هم دیگه داشتیم تنگ شده. پس یه تصمیم هیجانی میگیریم، وقتی برمیگردیم کنار هم دیگه احتمالاً برای چند هفته یا شاید چند ماه حالمون خوبه، حال رابطه خوبه، ولی مطمئناً اون مشکل سر جاش هستش، چون که ما نرفتیم درون مغز ببینیم چه اتفاقی میفته. یعنی اون سیناپس های عصبی که داره رد و بدل میشه به خاطر تجربیاتی که ما داشتیم، عادت های رفتاری که داشتیم، تجربه های آسیبزایی که داشتیم، سراغ اونا نرفتیم توسط یه متخصص. پس کسی که کنترل خشم داره نمیدونه که به چه علتی من
توسط همسرم میتونم تریگر بشم و اینقدر خشمگین بشم. مشکل سر جاشه. مردی که خسیسه نمیدونه علت رو نرفته توسط یه متخصص پیدا بکنه که من چرا نمیتونم وقتی توان مالی دارم نمیتونم میزانی از این درآمدم رو خوب و با خیال راحت در کنار خانوادم خرج بکنم. پس علتها رو نرفتیم پیدا بکنیم. یه تصمیم هیجانی از هم دور بودیم و بعد برمیگردیم برای چند هفته خوب هستیم. وقتی که ما علت رو با کمک یه متخصص پیدا بکنیم یعنی شناخت پیدا کردیم، آگاهی پیدا کردیم. اتفاقاً وقتی دنبال تغییر و شناخت و آگاهی هستیم ما نیاز داریم که در کنار همسرمون باشیم. وقتی 2 نفری کنار همدیگه هستیم قدرتمون بیشتره، داریم به همدیگه کمک میکنیم. من در ویدیو قبلیم خیلی این رو تکرار کردم. اصلا زندگی زناشویی یعنی داشتن چند تا اسکیل، چند تا مهارت. پس وقتی من یه مهارتی رو بلد نیستم، مثلا مهارت خود کنترلی رو ندارم یا مهارت ابراز احساس رو ندارم، باید همسرم به من کمک بکنه و همراه من باشه تا من بهتر این مهارت رو یاد بگیرم. پس من پیشنهاد میکنم اگر میخواید روی مشکلات و مسائل زناشوییتون کار بکنید 3 تا گام رو بردارید. اولین گام اینه که دقیقاً مشکل و مسئله زندگی شما چی هست. شاید 1 مورد، شاید 3 مورد یا 10 مورد. اون رو حتما بنویسید. قدم دوم اینه که با کمک یه متخصص علتهای احتمالی اون مشکلات رو پیدا بکنید. علتها معمولاً در ناخودآگاه ما هستن و ما نمیتونیم خودمون تنهایی اونها رو حل بکنیم. دارم از مسائل پیچیده و مشکلات شدید زناشویی صحبت میکنم. پس قدم دوم این شد که با کمک متخصص اونها رو پیدا کنیم و هر کسی سهم خودش رو بپذیره. خانم یه قسمتی سهم داره برای تغییر این مشکل و بهتر شدن شرایط. آقا یه سهمی داره. هر کسی سهم خودش رو بپذیره. و قدم سوم این هستش که زیر نظر اون متخصص تکنیک هایی که داره بهمون میگه رو انجام بدیم، فالو بکنیم اون شخص رو و تکنیک هایی که داره بهمون میگه رو. یعنی همون پذیرفتن سهم هر کسی رو سهم خودش حتما وقت بذاره، انرژی بذاره و کار انجام بده. یه نگاه واقع بینانه به زندگی داشته باشیم. یه زندگی زناشویی نرمال توش بحث هست، گفتگو هست، ناراحتی و دلخوری هست، اختلاف نظرم هست. پس دنبال یه زندگی ایدئال و فانتزی و خیالی نیستیم. و یه نکته مهم، اگه میخواید احساس صمیمیت بیشتری تو رابطه داشته باشید، اگه میخواید احساس خوشبختی بیشتری داشته باشید و اگه میخواید پیشگیری کنید از تعارض‌ها و دعواهای زناشویی، این ویدیو رو حتما ببینید.